بهترین کار همین بود که چادر رو زدم، موتورم که تو آبه و آبم گذاشتم جوش بیاد که غذا درست بکنم و قبل از اینکه هوا تاریک بشه. هوا الان یکم نور هست ولی خب یهو تاریک میشه و دیگه باتری زیادی هم ندارم که بخوام با دوربینا فیلم بگیرم و صبر میکنم ببینم آیا کسی اصلا اینجا میاد فردا نمیاد و چه چاره‌ای میشه انجام داد. فعلا بهش فکر نمیکنم و لذت میبرم از این مکان و صدای آب و غذا درست کردن و میخوابم که خیلی خستم. فعلا شب بخیر. صبح بخیر. ساعت 7 صبح. دیشب بارون شدید و رعد و برق شدیدی بود و الان خوشبختانه بارون نمیاد و امیدوارم که یه نفر بیاد رد بشه با هم دیگه بتونیم موتور از تو این چاله در بیاریم. پاشم حالا یکم اسبابا رو جمع جور بکنم و یه قهوه بذارم تا اینکه ببینیم چی میشه. از خواب بیدار شدم و قهوه‌ای نوشیدم و داشتم به این فکر می‌کردم که برم سراغ موتور و کم کم شروع کنم به درآوردنش تا اینکه 2 تا بومی با اسباشون و چند تا سگ سر و کله‌شون پیدا شد و ازشون درخواست کمک کردم. سعی کردیم که چرخ عقب رو در بیاریم. عقب موتور رو بلند کردم و یکی از اونها هم سنگ‌های جلوی موتور رو کنار می‌زد. هر 2 تا چرخ تقریباً در اومده بودن بیرون. با احتیاط سوار موتور شدم، گاز دادم و رفتم به سمت جلو و بالاخره موتور از رودخونه اومد بیرون ولی توی گلای کنار رودخونه گیر کرد. یکی از بومیا جلوی موتور رو یکم جابجا کرد و منم گاز دادم و بالاخره موتور در اومد. Señor, muchas gracias. Vale, hello. موتور رو حدود 70-80 متر بالاتر برده بودم تا از این منطقه گلی دور باشه. چادر و وسایلم رو جمع کردم و بردمشون بالا تا سوار موتور کنم. راستش انتظار نداشتم که اول صبحی موتور از تو رودخونه در بیاد. اسباب‌ها رو بار موتور کردم و به راهم ادامه دادم. خب از اینجا بالاخره اومدم بیرون و هرچند که فکر نمی کردم که به این زودی از اینجا بیام بیرون، فکر می کردم که حداقل تا ظهر بمونم، ولی خب خوشبختانه این 2 نفر اومدن و تونستیم که موتور رو در بیاریم و به راه هم ادامه بدم. اتفاقا برنامه‌ها یکم عوض میشه. من فکر می کردم که ظهر میمونم سمت عصر شاید حرکت بکنم ولی اینطور نشد و الان حرکت کردم و دارم میرم به سمت بالا و اینطورم که اینا گفتن فعلا که خبری از رودخونه نیست. هوا هم عالی هستش. البته مشخصه که دیشب اینجا حسابی بارون باریده و واقعا هم بارید خیلی بارید و جاده هم کمی گل هست ولی خب آسمون صافه، خبری هم از ابرای سیاه نیست و عالی هستش. برنامه‌م این بود که دیروز بمونم در شهری به نام پوکون ولی خب دیشب که نرسیدم. الانم صبح تقریبا زود دارم حرکت میکنم و
به همین دلیل فکر میکنم برسم به شهری به نام پورتموند و از اونجا کشتی رو بگیرم. حالا معلوم نیست چه چیزی در انتظار من هست امروز و خیلی بهش فکر نمی کنم و به تنها چیزی که دارم فکر میکنم اینه که لذت ببرم از بودن در جاده، گیر نکنم و نخورم زمین. این چیزهایی هستش که فقط باید به اینا فکر میکنم و عالی هستش. مسیر بسیار زیبا، بسیار زیبا، سرسبز، آسمون آبی با این نرده های تو مخی اطراف جاده که کماکان برای من عادی نشده. عالی هستش. میریم به سمت جلو، یکم باید برم بالا یکم بیام پایین. طبیعتاً منطقه کوهستانی هستش، باید با احتیاط باشم که یه موقع یک مسیر گلی به پستم نخوره که نرم تو گلا. واقعا عالیه، واقعا اینایی که اینجا زندگی میکنن همیشه با خودم میگم چه هوایی رو اینا تنفس میکنن، هوای پاکیزه، تمیز. البته خب سختی های خودش هم داره ولی خب دیگه اون انتخابه دیگه، توی طبیعت زندگی بکنی هوای پاکیزه یا اینکه توی شهر باشی و داستانهای خودش. جالب اینجاست که این چند روز هیچ کسی رو هم ندیدم. این چند روز یعنی از دیروز امروز هیچ کس رو ندیدم، با اینکه فصلی هستش که خیلی از موتور سوارا به اینجا میان ولی عجیبه هیچی رو ندیدم. البته اینم باید بگم که از این مسیر خیلی ها نمیان و مسیر صعب العبوری هست تقریبا و این داستان هم داره که آدم گیر بکنه توی گل و اینجور چیزا. به همین دلیل احتمالا خیلی کمتر کسی به این ور میاد. البته اون ورم جاده بود، 2 روز پیش مسیرم رو عوض کردم و مخصوصا اومدم اینجا که برم تو این طبیعت و اصلا تو گل گیر کنم. اصلا به خاطر همین من اینجام. من فکر میکنم که راه یکم اشتباه شده. البته توی جی پی اس نگاه میکنم درسته ولی بعضی موقع راه نمیده. انقدر اینجا نرده هست و در هست و نمیدونی از کدوما بری تو از کدوما نری تو، کدوما شخصیه کدوما شخصی نیست. البته همه شخصیه ولی بعضی از این شخصی ها میشه توش رد شد. میکنم دارم دور خودم میچرخم یک یوروپیه. حالا فعلا که فکر میکنم وارد ملک شخصی شدم و برم این ور یا اون ور یه نگاهی بکنم، برم ببینم اینجا کسی هست بتونم بپرسم. Hola, buenas tardes, buenos días. Hola, buen día. Señor, yo he perdido el camino. ¿Sí? Tengo una vuelta aquí. No, voy a Pucón, no. ¿A Pucón? Sí. No, pues te dejan aquí para allá, pues. Sí. Te va volviendo para allá, pues. Te va volviendo para Cunco, para Melbeuco. Pues. Sí, no. Sí, claro, usted tiene que pasar el puente que donde volvió para acá. Sí. Pasa para allá y después sigue para abajo nomás y allá hay otro puente grande, cruza para el otro lado. Bueno, muchas gracias. Ah, bueno. Gracias, gracias. Qué bonito aquí. Oh, sí. Oh. Sí, claro, sí, así es. Muchas gracias. Hasta luego. خوب خوشبختانه این رفیقمون رو پیدا کردم، ازش سوال کردم و حتی دیده بودم اون مسیر اونجا بوده ولی حد زدم که شاید اونجا ممنوع وارد شدن بهش. ولی خب خوب از این سوال کردم، بهم اطمینان داد که اون ور باید برم و میرم به اون ور. حالا مسیر رو دنبال میکنم ببینم به کجا میرسم. Buenos días. ¿Este camino va hasta Pucón? Para Pucón, de ahí a la izquierda, derecho para abajo nomás. A la izquierda. Sí. Muchas gracias.
این چند روز رو در اطراف کوه آتشفشانی سولی پولی بودم. گفتم کوه آتشفشانی، بد نیست که به این موضوع اشاره بکنم که شیلی کشور آتشفشان هاست و بعد از اندونزی طولانی ترین خط آتشفشانی دنیا رو داره. در شیلی 2000 آتشفشان وجود داره که بیش از 500 تای اونها بالقوه فعال هستند و همچنین در طول 450 سال گذشته حدود 60 آتشفشان فوران کرده و احتمال داده میشه که در آینده نزدیک 40 تا آتشفشان دیگه هم در شیلی فوران بکنه. در طی این مسیر بارها از کنار آتشفشان‌های بسیار زیبا عبور کردم. آتشفشان‌هایی که اکثر اونها قیفی شکل هستند و این شکل به دلیل فوران و انباشته شدن مواد مذاب آتشفشانی به وجود اومده. شهرها و روستاهای زیادی هم در کنار این آتشفشان‌ها قرار گرفتن که بعضی از اونها در سالهای گذشته بر اثر فوران آتشفشان‌ها آسیب‌های جدی دیدند. بعد از گذشتن از شهر کوچیک پوکون و دریاچه بیاریکا به سمت جنوب رفتم. میبایست قسمتی رو از طریق جاده‌های آسفالت رانندگی کنم تا به بندر پورتوموند برسم. در بین راه با گوشیم از طریق اینترنت برای امشب بلیط خریدم و وقتی که به پورتوموند رسیدم ابتدا رفتم تا از محل حرکت کشتی مطمئن بشم. اینجا یه تابلو یه چیزی هست جلوتر سمت چپ. میرم سوال میکنم اینجا یا نه. هم به قیافش میخوره هم نمیخوره. آره چایتن اینجا نوشته چایتن. Hola señor, aquí es para embarcación para Chaitén a las 11, ¿no? A las 11. ¿A qué hora tengo que estar aquí? Como a las 7 más o menos. ¿A 7? Ya podéis salir a caminar, a comer. Ah, vale, vale. Muy bien, gracias. Vale, hasta las 7. Hasta luego. Chao. خب همینجا بود. خب حالا برم یه جا رو پیدا بکنم توی شهر پورتوموند برای ساعت‌های بعدی. بریم ببینیم چه خبره. ساعت 7 چیزی دیگه هم نمونده، تا ساعت 7 چیزی دیگه نمونده، 5 و نیم 1 ساعت و نیم دیگه بیشتر وقت نیست. یه دوری میزنم توی همین شهر رو و بعد میام دیگه. من همیشه تقریبا اولین نفر هستم همه جا. سعی میکنم که زود بیام تا دیر بشه. برای همین خیلی وقتا میبینی اولین نفره. تو شیلی و کلا آمریکای لاتین سر چهارراها زیاد میشه از این هنرمندان رو دید که میان سر چهارراه هنرنمایی میکنن و پول جمع میکنن و من کلا با اینا خیلی حال میکنم و خاطرات خوبی از اینا دارم و به خاطر اینکه خیلی سالهای پیش موقعی که برای اولین بار رفتم آمریکای لاتین با اینا بودم همش و همش تو خیابون با اینا و من اسپانیایی رو در حقیقت از اینا یاد گرفتم و کلا باشون حال میکنم و بچهای باحالی هستن. Amigo, muchas gracias. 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 ¿Va? Sí, bueno, sí, al sur. Sí. Sí. Bueno, gracias. ¿De dónde eres? ¿De Holanda? Holanda. Sí. Muy uruguayo. Ah, sí, mucho gusto. Gracias. Me ha encantado, vale. Chao, chao. Venga. Vale. پورتوموند بندری در 1055 کیلومتری جنوب سانتیاگو در شیلی که یکی از بنادر مهم در جنوب این کشور به حساب میاد. این بندر در اواسط قرن 19 در سال 1853 ساخته شده. این شهر یکی از بزرگترین مراکز پرورش ماهی سالمون در جهان است و همچنین صنعت حمل و نقل دریایی هم نقش بسزایی در اقتصاد این شهر داره. بعد از کمی دور زدن توی شهر رفتم به سمت بندر تا اینکه منتظر سوار شدن بشم.
Hola, niño, buenas tardes. Ahí está el camioncito blanco. ¿Cuál? Ahí está el camión blanco, el porte. Sí, sí. Ahí se queda. ¿Por allá? Eso. Pase nomás. Yo soy único. Sí, pues, el único. No, si ahí esos van para embarque igual, para más rato al ferry. Ah, sí. Y estos camiones igual. Ah, vale. Bueno, gracias. جزء اولین نفرام من هر موقع میام تو بندر میخوام سوار کشتی بشم یاد قاچاقی سوار شدن خودم میافتم تو یونان به سمت ایتالیا که چه بدبختی کشیدیم. چند بار سوار شدیم و پیاده‌مون کردن و فکر کنم اینجا باید وایسیم دیگه. اینطور که معلوم بود من اولین نفر بودم که اینجا اومدم. مهم نبود، یکم استراحت میکردم. کشتی هم از راه رسید و مسافرین و وسایل نقلیه هم از کشتی پیاده شدن و کشتی آماده میشد تا اینکه سوارش بشیم. ساعت 9:01 و هنوز سوار نشدیم. میگن که 9:30 احتمالاً سوار بشیم و علت این که من گفته بودم ساعت 7 بیام اینجا به خاطر اینکه بالاخره دیر نکنم و به موقع اینجا باشم و کلا جمع شدیم. یه سری تریلی هست، 2 تا موتور دیگه هم هست و چند تا ماشین سواری و چندین نفرم بدون وسیله نقلیه اینجا هست و فقط من خیلی حسرت میکنم که ساعت 11 شب داریم راه میفتیم که نمیشه این مناظر اطراف اینجا رو نگاه کرد و واقعا حیف هستش و امیدوارم حالا تا یه حدی نور باشه بشه این اطراف رو نگاه کرد. دیگه هم صبر میکنیم و فکر میکنم 1:20 دیگه بریم و سوار کشتی بشیم. کشتیش هم خیلی بزرگ نیست، واقعا برای 9 ساعت روی این دریا و آب رفتن به نظر من یکم کوچیک هستش، ولی خب بالاخره چیزیه که اینجا رایج هستش. یکم صبر میکنیم و بعد همگی بریم سوار میشیم به کشتی. خب بالاخره داریم سوار میشیم، میریم برای سوار شدن. اولین نفر اومدم، اولینم میرم تو. ساعت 20 دقیقه به 10 هم هست. Hola. ¿A dónde? ¿A dónde voy? Hola. Al costado derecho acá, ¿ahí qué? ¿Aquí? Sí, al costado derecho por ahí queda así, ¿bueno? ¿Cómo así? Sí, vale. ¿Cómo así? ¿Así? اومدم بالا و صندلیمو پیدا کردم. انقدر گرمه تو که حد و حساب نداره. فکر می‌کردم خنک باشه، اتفاقا کاپشن من برداشته بودم ولی خیلی گرمه و اومدم روی عرشه. هوای خنک و خوبی هست و دیگه تقریبا هم بارگیری داره تموم میشه و فکر میکنم حدس میزنم امیدوارم که همون ساعت 11 بتونیم حرکت بکنیم که فردا هم به موقع ساعت 8 صبح طبق برنامه برسیم. یکم نگاه میکنم این دور و بر رو و خیلی هم شلوغ نیست، یعنی تمام صندلی ها فکر نمیکنم پر باشه و خلاصه ببینیم امشب چی میشه. رسیدیم به بندر چایتن و با اولین چیزی که مواجه شدم چنین مناظر بسیار زیبایی هست اینجا و واقعا توصیف ناپذیره. واقعا بسیار زیباست، ترکیبی از جنگل و خورشید و ابر و آب و همه چیز واقعا بی‌نظیر و زیبا هستش.
اینم بندر چایتن هست و کشتی داره کم کم پهلو میگیره که بعد پیاده بشیم و به راهمون ادامه بدیم. Gracias. Hello. خب وارد بندر چایتن شدیم. هوای مه‌آلود. Gracias. به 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 به. عجب جایی، هرچی میرم پایین تر طبیعتا زیبا و زیبا و زیبا و زیباتر میشه. دهکده چایتن کلی گردشگر میشه اینجا دید که حتی با کوله پشتی و اینا هستن. همچنین کلی هم موتور سوار، دوچرخه سوار که همه اومدن به منطقه پاتاگونیا که یک سفر بی‌نظیری رو اینجا داشته باشن. واقعا زیباست منطقه دریاچه ها و آتش فشان ها. پوینت ال بلانکو، پل سفید و کاراتر آسترال شماره 7، جاده شماره 7 هستش. دیروز از بندر پورتومون کشتی رو گرفتم و به بندری به نام چایتن در منطقه پاتاگونیا رسیدم و راهم رو در جاده کاراتر آسترال ادامه دادم. معروفترین جاده در پاتاگونیا، شیلی و کلاً جنوب قاره آمریکا. کاراتر آسترال با طول 1240 کیلومتر از همون بندر پورتومون شروع میشه و میره به سمت جنوب تا دهکده‌ای به نام بیا اوگینز. علت این که من از پورتومونت تا چایتن رو با کشتی اومدم این هستش که از پورتومونت تا چایتن اگر میخواستم از طریق جاده بیام میبایست 3 بار رو به طور جداگونه سوار کشتی میشدم و من هم به دلیل اتلاف نکردن وقت یک سره از پورتومون تا چایتن رو با کشتی اومدم. گفتم که اتلاف وقت، شاید کلمه درستی به کار نبردم و بهتر باشه اینطوری بگم که برای اینکه کمتر به بارون و سرما بخورم میبایست سر زمان خاصی که قبلا تعیین کردم و برنامه‌ریزی کردم به جنوب پاتاگونیا و جنوبی ترین شهر دنیا یعنی اوشوایا برسم و به همین دلیل نمیخواستم که چندین بار 3 بار معطل کشتی بشم و قسمت‌های مختلفی رو با کشتی عبور بکنم. خب طبیعتاً وقت زیادی رو ازم میگرفت و کلاً منظورم از اتلاف وقت این بود، وگرنه بودن در این منطقه بسیار زیبا به هیچ وجه اتلاف وقت نیست. خوشبختانه از اینجا هر چقدر به سمت جنوب برم از تعداد جاده‌های آسفالت کم و به تعداد جاده‌های خاکی و آفرود افزوده میشه و همچنین طبیعت هم زیبا و زیبا و زیباتر خواهد شد.